جریان این گیربکس چیه دوستان؟ مشکلش اینه که توی 3 خیلی وقت بوده صدا میداده و دنده 4ش هم جدیدن جا نمیره که احتمالاً دنده تختش شکسته دیگه و این وضعیت ماهک 3 و 4 که میبینین کلا ول شده، احتمالاً ساچمه فنراش ریخته و یه دونه از دنده تخت مثلا 4 شکسته و باز شده ساچمه فنرام بریزه و اینجوری ول بشه. این صدای این بربرنگ رو گوش کنین. چیز عجیب غریبی نیست. این داره گیر میکنه به فنر کاسه نمدش یا کاسه نمد داره صدا میده. میشه همجوری هم بس، ولی چون لقه دیگه تعویزش میکنیم. توی 5 و 6 گفتن که میلرزه این گیربکس. حالا دیسک و صفحه‌اش رو باز میکنیم، سر شفت لق شده، باعث شده که گیربکس شفت بلرزه و لرزش ایجاد کنه. حالا بقیه جاش هم نگاه میکنیم. دوستان بیشتر مواقع قبل از اینکه باز کنین گیربکس رو، اگه ایراد گیج کننده ای بود تست کنین و یا اینکه مثلا قبلش تماس بگیرین، خیلی راحت تره. چون اگه تستی چیزی بخواد من خب توضیح میدم براتون، تست رو انجام میدیم، بعد با خیال راحت باز کنین. اینجوری نباشه گیربکس رو باز کنین هیچ ایرادی پیدا نکنین، بعد اون موقع تازه بریم دنبال مثلا سوپاپ بادی چیزی بگردیم. و اینکه تو گروه کوچیک تلگرامی ما هم عضو بشین، اطلاعاتش هست، هم اسم کانال یوتیوبمونه و اطلاعاتش هم تو صفحه اول، لینکش اونجا هست، صفحه اول کانال یوتیوب هست، میتونید عضو شید اونجا. دیگه دوستان مکانیک هستن از هر جایی و میتونین یه محیط مفیدی باشه اونجا. بریم بازش کنیم ببینیم دیگه چه ایرادی میشه پیدا کرد. من تو این ویدیو ایراد اصلی 3 و 4 و اوور که شما هر وقت گیربکس باز میکنین میبینی 5 تیکه 3 و 4 خرابه با اوور، این ایرادو میخوام بهتون بگم چرا اینجوریه. هر وقت گیربکس زدف باز میکنی 3 و 4 و اوور 5 تیکاش خرابه یا زودتر از بقیه قسمت ها خراب میشه رو میخوام تو این ویدیو کامل توضیح بدم. گیربکس هم که میبینین چقدر تمیزه، واقعا رسیدگی عالی بوده همینطور که میبینین. بریم بازش کنیم. خب وضعیت روغن رو ببینین، فقط سیاهی روغن موتور اینجوری سیاه نمیشه که این گیربکس اینجوری سیاه شده. قبلا گفتم هواکش وقتی کیپ میشه سیاه میکنه، ولی این هواکش احتمالاً باز علت سیاه کردن اینه که احتمال زیاد خیلی وقت عوض نشده روغنش و خیلی هم بوی سوختن عجیبی میده. حالا احتمالاً هواکشش هم کیپه، باید بازش کنیم تمیزش کنیم. بریم سراغ بقیهش. خب بچرخونیم گیربکسو. خب علت اصلی خراب شدن دنده اوور برمیگرده به شفت در سبک رانندگی. در واقع اوور رو یک جوری طراحی کردن که شما تا کلاژ نگیری، وقتی دکمه اوور رو میزنی نیم دنده رو، تا کلاژ نگیری عمل نکنه. این اینجوری گذاشتن که مشکلی پیش نیاد و اشتباها تو دنده دکمه رو نزنی و اوور جابجا بشه و خطرناک دنده رو میشکنه. اما ما ایرانی از این باگ استفاده میکنیم و به جایی که اول کلاژ رو بگیریم اوور رو بگیریم، اول دکمه رو میزنیم، بعد سر فرصت هر وقت لازم شد کلاژ رو میگیریم و اوور عمل میکنه. توریش کن برداشتی؟ حالا پس بهتره اوور رو به جایی که اول دکمه رو بزنیم، دکمه اوور رو، بعد کلاژ رو بگیریم تا اوور عمل کنه. حالا توی مدل‌های قدیمی‌تر یه سوپاپ زیر کلاژ میذاشتن که تا آخرین لحظه که اوور رو کلاژ تا آخر نگرفتی اوور عمل نکنه. اما به خاطر راحتی راننده ها جدیدن تو سیستم‌های جدید، حالا یا برقی کردن یا از پمپ کلاژ باد گرفتن، باعث شده که این 22 رو باز کنه، باعث شده که به محض اینکه پاتو رو کلاژ بذاری حتی چند میلیمتر کلاژ رو فشار بدی اوور عمل میکنه. این باعث شده که آمار خرابی اوور زیاد بشه. از این روش استفاده کنی
قشنگ نصف میشه عمر اوورتون. پس بهتره که کلاج رو بگیرین بعد اوور دکمه اوور رو بزنین. میدونم راحت نیست عادت کردن به این روش، ولی خب حالا نزدین هم اتفاق خاصی نمیفته و حالا مجبورین دیگه 1-2 سال زودتر باز کنین. بالاخره ما مکانیکان بالاخره یه هزینه جانبی دارن، باید تأمین بشه از بابت خرابی همین اوور. پس ضعف طراحی و اینا نیست که بگیم ما 5 تیکه اوور به خاطر ضعف طراحی خراب میشه. تیبرنجی یادت باشه بگیم. خرابی بعدی این کشویش سالم. اوی از این زخیما میخوره، قدیمیه. اوورش خوبه. خرابی بعدی 5 تیکه 3 و 4. چرا آمار خرابی اینقدر بالای توی 3 و 4 برخلاف دنده های دیگه؟ اینم برمیگرده باز به سبک دنده دادن خودمون، وگرنه ایرادی توی گیربکس، یعنی نه جنس بیکیفیته نه هیچ ایرادی جز این که باز مدل رانندگی ما اینجوریه که باعث میشه که 5 تیکه‌های 3 و 4 زودتر از 1 و 2 خراب میشه. میدونین که کامیون ها اکثرا با دنده 1 و 2 کاری ندارن و مستقیم میزنن 3 و یا 4 برای حرکت. حالا وقتی که جابجا میکنی دندش خرابه. حالا وقتی که فکر کن وایستادی و میخوای جلو عقب کنی ماشینو، این باعث میشه که اوکی نشد ما باز کنیم. ببینین با سنباته درم نمیاد. نه شفتم خرابه یه مورد. آره. اینو باید بدیم در بیاریم. اگه در بیاد یا یه شفت کامل بگیریم، یه دونه کامل میگیریم عوض. حالا بگذاریم بریم سراغ 5 تیکه 3 و 4 چرا خراب میشه. ببینین خود شرکت گفته که وقتی که شما در حالت توقف هستی، خلاصی 4 هم زیاده، شما تو حالت توقف هستی و میخوای شروع کنی به دنده زدن و گیربکس تو حالت خلاصه، وقتی که کلاجو گرفتی حداقل 3 ثانیه صبر کنی تا شفت زیر کامل بیسته از سر جاش. شفت کلاج و شفت زیر چون میچرخه وقتی که خلاصه، کلاجو که میگیرین یه 3-4 ثانیه طول میکشه و بعد دنده بزنین. وقتی که زودتر دنده بزنین این ترمز دنده تخت کار اشتباه شما رو جبران میکنه و باعث میشه نگه داره شفته. وقتی فشار میاریم به این، مخصوصا تو دنده 3 و 4 شفت زیر رو این نگه میداره و باعث میشه زودتر خراب بشه. حالا ممکنه بگین که آقا نمیشه که ما وایستادیم میخوایم یه جلو عقب کنیم کامیونو 3 ثانیه برای 3 وایسیم، 3 ثانیه برای دنده عقب وایسیم. به این نکته توجه کنین که اصلا منظورم این نیست وقتی جلو عقب میکنین 3 ثانیه صبر کنین. فرض کنین مثلا توی دنده 3 رفتین جلو، حالا میخواین بزنین دنده عقب. وقتی که از یه دنده به دنده عقب میرین یا یه دنده دیگه، به محض اینکه کلاجو بگیرین شفتا میسته، چون توی دنده است گیربکس. به محض اینکه کلاجو بگیرین شفت خود به خود وای میسته. همون دنده باعث میشه که شفت زیر وایسته. یعنی اگه تو دنده عقبه شما به محض اینکه کلاجو بگیرین شفت توقف میکنه، میزنین دنده 3 یا دنده رو به جلو حرکت میکنه. این 3 ثانیه مال زمانیه که شما فقط گیربکس تو حالت خلاصه و میخواین یه دنده رو انتخاب کنین بزنین. اگه دقت هم کنین مثلا به محض اینکه کلاجو میگیرین میخواین بزنین دنده عقب، یه صدایی میده. گاهن میزنین دنده 3 بعد میزنین دنده عقب. درسته که این کار باعث میشه دنده عقب دیگه صدا نده، ولی در واقع دارین زحمت رو میندازین گردن ترمز اون دنده‌ای که اول انتخاب کردین رو میندازین. پس اگه گیربکس تو حالت خلاصه و میخواین بزنین دنده 3-4 ثانیه صبر کنین، باور کنین یا نه عمر 5 تیکه 3 و 4 رو حداقل 1-2 سال افزایش میدین با همین یه کار کوچیک که گفتم. چند ثانیه صبر کنین از حالت خلاص به یه دنده بزنین. ولی وقتی که توی مثلا دنده عقبه، آره دیگه این نمیرفت گفتم اونجا نمی. وقتی که تو دنده عقبه مثلا میخواین یه دنده جلو رو بزنین، دیگه نیازی نیست، خیلی سریع بزنین هیچ مشکلی پیش نمیاد. این هم از خرابی های 3 و 4. این همینطور که گفتم دنده تخت 4 شکسته. بروش خالی کنیم. آره برو بیر.
خب همینطور که می‌بینین دنده تختش 4 شکسته. قبلا هم گفتم دوستان بعضی وقتا من میبینم میگن که این به خاطر آلیاژ و کیفیت و اینا. نه، دنده تخت زمانی میشکنه که شما ترمز اون دنده تموم بشه. وقتی که ترمز تموم بشه و اون صدایی که میده گیربکس موقع جا زدن دنده، این باعث میشه که خب این دنده کشویی میاد روی دنده تخت صدا میده، ارتعاش ایجاد میکنه و باعث میشه که دنده تخت بشکنه. این دلیلش اینه. و اینا شما بی‌کیفیت ترین دنده تخت هم که بندازی فرقی نمیکنه. این وقتی تا زمانی که ترمز هست دنده تخت راحت نمیشکنه. خب وضعیت دنده های دیگه هم میبینین. حالا اگه تو ویدیو خوب دیده بشه ببینین لرزش دست مام بذاره خرابی دنده ها رو میبینین. دنده 3 خرابه، 4 بد نیست، 2 و 1 با سنباته در میاد. حتی دنده عقب خراب، فقط به خاطر این روغنه که دیدین وضعیت روغن چجوریه. یه کاریش هم نمیشه کرد. ما تا جایی که بتونیم نجاتش میدیم گیربکسو. یه 5 تیکه 3 و 4 میخواد. بقیه 5 تیکه هم باید اوورش به نظر خوب بود. 1 و 2 رو باید نگاه کنیم. سبک سنگین هم که اوراق کنیم ببینیم چیه داستانش. ممنون دوستان، مثل همیشه ما رو دنبال میکنین. موقع جمع کردنش ویدیو میگیرم و حالا اگه توضیحاتی چیزی بود حتما میگم داخل ویدیو.